امشب در 24 موج جدیدی از تحریم‌های حقوق بشری آمریکا علیه جمهوری اسلامی. وزارت خزانه‌داری از تحریم 10 مقام ارشد جمهوری اسلامی و بنیاد تعاون سپاه خبر داد. آغاز رزمایش مشترک ارتش آمریکا و اسرائیل، حضور بیش از 7000 پرسنل، 142 هواپیما و 12 کشتی. اعتراضات صنفی و معیشتی در تهران و شماری دیگر از شهرها، بازنشستگان آموزش و پرورش، کارکنان مخابرات و کارگران پتروشیمی بندر امام تجمع کردند. یه خورده جلوتر، نزدیکتر به من. و جشنواره ساندنس در یوتای آمریکا، بزرگترین جشنواره فیلم مستقل آمریکا، میزبان فیلم‌هایی با موضوع زنان و جنبش جاری در ایران. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما. وزارت خزانه‌داری آمریکا ساعتی پیش از تحریم‌های جدید حقوق بشری علیه 10 مقام ارشد جمهوری اسلامی و یک مجموعه اقتصادی سپاه به نام بنیاد تعاون سپاه خبر داده. برایان نلسون، معاون وزیر خزانه‌داری در امور تروریسم و اطلاعات مالی، در بیانیه‌ای گفته آمریکا متعهد به حمایت از مردم ایران در مطالبات اونها برای حقوق بشر و سایر آزادی‌های اساسیه. همزمان آنتونی بلینکن، وزیر خارجه آمریکا، هم در بیانیه‌ای با اشاره به اینکه تحریم‌ها در هماهنگی با بریتانیا و اتحادیه اروپا صادر شدند، گفته واشنگتن همواره اقدامات بیشتری انجام میده تا جمهوری اسلامی رو در مورد نقض حقوق بشر پاسخگو کنه. خبرنگاران ما بردیا افشین از بروکسل و سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما هستن. با سمیرا شروع می‌کنم. سمیرا، چه می‌دونیم در مورد این موج جدید تحریم‌ها؟ کلمه موج کلمه درستی است برای توصیف اونچه که امروز شاهدش بودیم. هم بریتانیا و هم اتحادیه اروپا و هم بریتانیا، هم اتحادیه اروپا و هم آمریکا تحریم‌هایی رو وضع کردن علیه جمهوری اسلامی ایران و اونطور که در بیانیه‌هایی که وزارت خزانه‌داری منتشر کرده و وزیر خارجه آمریکا هم منتشر کرده، در این بیانیه‌ها آمده که این اقدام یک اقدام هماهنگ شده بوده، یعنی اینها در همراهی با هم این اقدام را انجام دادن و غالبا تحریم‌های وزارت خزانه‌داری در میانه روز میاد و این تحریم‌ها ابتدای صبح فرداد خبرش آمد که نشون دهنده اینه که از پیش راجبش صحبت شده بودن و هماهنگی‌ها رو کرده بودن و اگر اجزای تحریم رو هم نگاه کنیم، همین بنیاد تعاون سپاه که از سوی آمریکا داره تحریم میشه، از طرف بریتانیا بنیاد تعاون بسیج داره مورد تحریم قرار میگیره که خود این هم میتونه نشانه دیگری باشه از اقدام هماهنگی که بین بریتانیا و ایالات متحده بوده. اینجا هم ساعت پیش کنفرانس خبری وزارت خارجه برگزار شد و در این کنفرانس خبری آقای پرایس اصلا شروع صحبتش در واقع اشاره بود به این تحریم هایی که آمریکا وضع کرده و تنها نکته‌ای بود که ارائه دادند در رابطه با اخباری که امروز در وزارت خارجه اتفاق افتاده و در ادامه من از آقای پرایس راجع به این پرسیدم که خب این تحریم هایی که آمد نشون دهنده یک اتحاد بود بین ایالات متحده، بریتانیا و اتحادیه اروپا و اشاره کردم به صحبت هایی که جوزف بورل انجام داده راجع به تروریستی اعلام کردن سپاه پاسداران در اتحادیه اروپا و او گفتش که اون چیزی که ایالات متحده میتونه به اتحادیه اروپا بگه این هستش که فعالیت های سپاه پاسداران از چگونه است و اتحادیه اروپا به خوبی میدونه که سپاه پاسداران چگونه فعالیت‌هایی انجام داده و چقدر صادرکننده سلاح بدنامی هست و در منطقه دست به اقدامات گسترده و مخرب زده و این چیزی است که ایالات متحده میتونه به اتحادیه اروپا بگه، ولی در نهایت اتحادیه اروپا باید تصمیم بگیره در این رابطه. از آقای پرایس پرسیدم شاید بورل همچنان امیدی داره که بتونه برجام رو احیا بکنه با توجه به این تردیدی که داره نشون میده در تروریستی اعلام کردن سپاه و آیا این درسته؟ آیا این امید رو او هم در بورل میبینه که پرایس گفت که اتحادیه اروپا یا آقای بورل هر فکری بکنه برای ایالات متحده روشنه و اظهر من الشمسه که
برجام دیگه وجود نداره در حال حاضر در دستور کار و ماهاست که ایالات متحده به برجام فکر نمیکنه. اما اگر بخوام برگردم به تحریم هایی است که همگی در حوزه حقوق بشر هست، پیرو یک فرمان اجرایی است، فرمان اجرایی 13553 که در سال 2010 اوباما این فرمان رو امضا کرد و مشخصاً حقوق بشر رو داره در بر میگیره و این بنیاد تعاون سپاه پاسداران پیش از این هم با برچسب تروریسم تحریم شده بود و این بار داره با برچسب نقض حقوق بشر تحریم میشه. در رابطه با افسران بلندپایه سپاه هم وزارت خزانه داری مشخصاً به قم، اصفهان نگاه کرده. 2 نفر رو، یکی از قم آقای تناور، دیگری رو از اصفهان از افسران ارشد سپاه مورد تحریم قرار دادن و 2 نفر رو آقای عظیمی و آسیابانی رو از جمله کسانی هستند که قرارگاه‌های سپاه در ایلام، همدان و کرمانشاه رو نظارت می‌کنند و به زعم خزانه‌داری و به زعم وزیر خارجه آمریکا بدترین نوع نقض حقوق بشر و خشن‌ترین نوع سرکوب در این مناطق رخ داده. فرداد بردی، همطور که سمیرا کوتاه اشاره کرد به اظهارات آقای بورل، در حالی که موج جدیدی از تحریم‌ها رو داریم می‌بینیم اینجا در ایالات متحده، در پارلمان اروپا هم دیدیم که چقدر نمایندگان اروپایی به دنبال فشارهای بیشتر بر جمهوری اسلامی هستند. اما حرف‌های آقای بورل بسیاری رو چه در پارلمان اروپا چه در بین معترضان ایرانی دلسرد کرده و تعداد دیگری رو خشمگین. هفته پیش همین موقع دوشنبه هزاران ایرانی حضور داشتن در استراسبورگ. اونها انتظار داشتن که پارلمان اروپا بخواد اقدام بکنه علیه سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و خب پنجشنبه‌ای که گذشت پارلمان اروپا اون چیزی رو که تصویب کرد، اون قطعنامه 32 بندی در بند 11 و مهمترین بندش خواسته بود از اتحادیه اروپا که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی رو در فهرست نهادهای تروریستی قرار بده. خب این متأثر از اون چیزی که طی 4 ماه گذشته در ایران اتفاق افتاده و اون خشونت بسیار عریان سپاه پاسداران انقلاب اسلامی علیه مردم ایران، خیلی انتظار داشتن که ما شاهد این باشیم که مثلا امروز این به تصویب برسه. ولی حرفی که جوزپ بورل، مسئول سیاست‌های بین‌الملل و خارجی اتحادیه اروپا، امنیت اروپا زده، یادآور اینه که این روند یک روند در واقع اداری و دیوان سالارانه است. البته حرفی که او زده اشاره داره که آغازش یک روند قضاییه در یکی از کشورهای عضو اتحادیه اروپا. در یکی از این 27 کشور باید شکوایه‌ای در یک دادگاهی در واقع مطرح بشه و بعداً این روند اداری و دیوان سالاری اتفاق بیفته. اما سوای اونها، درسته که ما شاهد اون چیزی بودیم، مصوبه تاریخی پارلمان اتحادیه اروپا بودیم که بسیار هم نمادینه و روایتگر افکار عمومی در اروپا است علیه سپاه پاسداران اسلامی انقلاب اسلامی به عنوان نهاد نظامی جمهوری اسلامی. باید گفتش که اینجا اتحادیه شورای اتحادیه اروپا، شورای وزیرانه که تصمیم گیرنده است در امور سیاست خارجی و امنیت و خب اجماع 27 کشور اتحادیه میتونه مهم باشه. یعنی در واقع منافع ملی هر کدوم از اینها میتونه گرو باشه. درسته که در کل اتحادیه اروپا موافقه و حتی رئیس کمیسیون اتحادیه اروپا اورسولا فاندرلاین، رئیس این در واقع بازوی اجرایی اتحادیه اروپا، موافقه برای گذاشتن سپاه پاسداران در فهرست نهادهای تروریستی. اما به علاوه اون مشکل قضایی، حالا اداری و دیوان سالاری، باید تاکید کرد یک اجماعی هم باید صورت بگیره که این یک اجماع سیاسیه. ولی نمیتونم بگم که از این اجماع فاصله گرفتن کشورها، به این اجماع حتی نزدیکن. اونجوری که استناد کنیم به حرفایی که وزرای امور خارجه کشورهای عمده اروپا گفتن، از جمله فرانسه، آلمان و هلند. بنابراین اگر روند دیوان سالاری و اداری طی بشه، به نظر میرسه اراده سیاسی هم میتونه وجود داشته باشه و همه اینها مشروط هست به رفتار جمهوری اسلامی، به افکار عمومی اینجا و همینطور به معترضین. بنابراین جوزپ بورل بسیار محتاطانه سیاست ورزی کرده نسبت به اون چیزی که امروز اعلام کرده بود. ممنونم از تو بردی افشین، همکارم در بروکسل، و سمیرا قرایی، همکار دیگرم همینجا در واشنگتن دی سی از وزارت خارجه آمریکا.
حامد اسماعیلیون، نویسنده و سخنگوی انجمن کشته شدگان هواپیمای اوکراینی، با انتشار توییتی از صحبت‌های امروز جوزف بورل درباره تروریستی خوندن سپاه پاسداران انتقاد کرده. آقای اسماعیلیون در این توییت خطاب به جوزف بورل نوشته که باید به تاریخ پاسخگو باشه و ساده‌لوحی او نسبت به سپاه پاسداران آقای بورل رو به گفته او در قبال هزاران نفری که توسط این جانیان کشته یا زندانی شدن و همینطور تمام خاورمیانه که الان گروگان سپاه جوابگو میکنه. پیشتر جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا گفته بود اعلام سپاه پاسداران به عنوان گروهی تروریستی نیاز به پیگیری حقوقی توسط کشورهای عضو اتحادیه و حکم دادگاه‌های اروپا داره. در عین حال بورل گفته که مشکلات اتحادیه اروپا با حکومت ایران محدود به سرکوب معترضان ایرانی نمیشه. خب میدونید که در مورد مشکلات ایران بحث سرکوب تظاهر کننده ها هست، بحث مجازات اعدام هست، بحث کمک به روسیه از جانب ایران هست، بحث دو تابعیتی ها در ایران هست، افرادی که هم ایرانی هستند و هم ملیت غربی دارند که در ایران دستگیر و زندانی شدن. بنابراین خیلی روشنه که درباره اینها ما بحث میکنیم و خب خیلی روشنه که دشواره پیشرفتی داشته باشیم در گفتگوهای هسته‌ای مربوط به برجام با توجه به این شرایط، ولی شما همونطور که میدونید در وضعیت استندبای قرار داره برجام و فعلا متوقف هست. بنابراین باید ببینیم چی میشه. علیرضا آخوندی، عضو پارلمان سوئد از استکهلم با ماست. آقای آخوندی، همه میدونستن که مسیری که داره میره مسیر راحتی طبیعتا نخواهد بود، اما چقدر از حرفهای آقای بورل دلسرد شدید؟ اصلا دلسرد نشدم، به خاطر که میدونستم این حرفا رو میزنه. قبل از اینکه بزنه واسم روشن بود. دلیلی که ما این راه رو انتخاب کردیم، از پارلمان شروع کردیم، اینه که این مهره ها رو به طوری تکون بدیم که شورای وزرا مجبور بشن این قدمی که سختشونه بخوان به اجرا بذارن. آقای بورل امروز یه سری دروغایی گفت که اصلا صحت نداره. این جریان فقط سیاسیه، قضایی نیست به هیچ عنوان و امروز هم همین تحریم کردنا و تو لیست اضافه کردنا اویدنسه که این کار قضایی نیست، سیاسیه و من مطمئنم که 20 فوریه که من امروز فراخوان دادم با در کنار خانم دریا صفایی، آقای دانیال ایلخانی پور و خانم عبیر السهلانی ما اون فشار رو تو این ماهی که جلسه بعدیشون هستش انقدر روشون فشار میاریم که تا جا بندازیم که صدای مردم ایران چه خواستاری دارن از شورای اروپا. فکر میکنید دغدغه آقای بورل چه هست؟ چه چیز دیگری لازم هست که او رو و شورا رو به طور کلی متقاعد بکنه برای اقدامات بیشتر؟ مشکل ما آقای بورل نیست. از دید من ایشون هر عقیده‌ای داره واسه خودشون دارن و با فشارهایی که داریم میاریم رو وزرای کشورهای کلیدیه مثل آلمان، فرانسه که اینا رو مطمئن بکنیم که این راهی که داریم میریم مفیده و یه ایران آزاد میتونه یه پارتنر خیلی قوی واسه اروپا باشه در آینده. اون بهانه اگر بشه اسمشو گذاشت که آقای بورل آورد که بعد یک حکم قضایی باشه، اگر بخواین از همون روال پیش برین، چقدر اصلا امکان عملی داره که در یکی از این 27 کشور عضو اتحادیه اروپا یک دعوای قضایی علیه سپاه پاسداران طرح بشه؟ همه چی امکان داره ولی ما این وقت رو نداریم که وقت تلف کنیم سر چیزایی که مفید نیست. ما انرژیمون رو میذاریم روی 20 فوریه جلسه بعدی اونا. اینم بگم که توقعی که داشتن که این جلسه که امروز بود یکم از دید من اشتباه بود، به خاطر آجندای اینجور جلسه ها 1-2 هفته قبلش گذاشته میشه و من مطمئن بودم که امروز اتفاق خاصی به جز این اتفاقی که افتاد نمیخواست بیفته و تمام فوکوس هم رو 20 فوریه است. آقای آخوندی، گمان میکنید که ممکنه آقای بورل داره از این قطعنامه پارلمان اروپا به عنوان چماقی در مذاکرات با جمهوری اسلامی سر موضوعات غیر حقوق بشری مثل برجام استفاده میکنه؟
از دیدگاه من برجام مرده، دفن شده و 40مش هم گذشته و هیچ راه برگشتی نیست. اینو چندین نفر دیگر هم به جز من اینو تاکید کردن روش. فکر میکنید بورل هم همین تصور رو داره؟ اگه این تصور رو درک نداشته باشه تو راه درستی نیست، یعنی کاملا داره اشتباه فکر میکنه. چقدر امیدوارید؟ الان دارم در صفحه اینستاگرام خانم دریا صفایی و توییتر شما میبینم که کارزاری گذاشتید برای 20 فوریه در بروکسل که خودتونم کوتاه بهش اشاره کردید. چقدر امیدوارید که در اونجا هم بتونید همون اتفاقی که در استراسبورگ فرانسه رخ داد رو تکرار بکنید؟ نامبرز واسه من مهم نیست. مهم اینه که چه رزالتی بتونیم در کنار همدیگه بتونیم به مردم ایران کمک بکنیم. ما این کار رو واسه خودمون که انجام نمیدیم، ما واسه مردم ایران سعی میکنیم تا اونجا که دستمون برمیاد صدای مردم ایران باشیم. و من مطمئنم که با این ما همکناری همدیگه بودن، به همدیگه اعتماد داشتن، به همدیگه کمک کردن، ما رو به کنار هم میاره و ما رو به نتیجه میرسونه و تجمع بزرگی تو بروکسل هم خواهیم داشت. اشاره کردید که موضوع سیاسیه. چه اهرم‌هایی در دست شما و به خصوص اعضای پارلمان اروپا وجود داره برای فشار سیاسی آوردن بر آقای بورل؟ همه راه ها رو که خب آدم شفاف نمیتونه الان توی اینترویو بگه، ولی خب خوبی این برنامه اینه که خب ما چندین سال تعدادی هستیم، چندین سال تو پارلمان‌های مختلف فعالیت سیاسی کردیم و ارتباط‌های خاص خودمون رو داریم که میتونیم رو دکمه‌هایی فشار بدیم که شاید دیگران حتی نمیدونن اون دکمه‌ها وجود داره و این باعث میشه که ما رو نزدیکتر به مقصد برسونه، که اینم ثابت کردیم تو استراسبورگ که میتونیم به این دکمه ها فشار بیاریم و اون نتایجی که میخوایم، این قطعنامه‌ای که تو استراسبورگ بود خیلی بزرگتر از فقط سپاهه. این 32 بندی که بود تاریخی، همچین فشاری، همچین مارکری تا حالا اروپا رو ایران تو 43 سال نذاشته. حتی وقتی که رژیم ایران تو خاک اروپا به قتل کرده همچین فشاری نبوده. یعنی این کار تاریخی بوده. ممنونم از شما. علیرضا آخوندی، عضو پارلمان سوئد از استکهلم. گروهی از هواداران شاهزاده رضا پهلوی در شبکه‌های اجتماعی کارزاری با هشتگ من وکالت میدهم راه انداختند که هدف اون اعطای وکالت به فرزند شاه سابق ایران برای مقابله با جمهوری اسلامی ایرانه. این کارزار بعد از اون به راه افتاد که آقای پهلوی در گفتگو با شبکه تلویزیونی من و تو گفت مذاکره او با شخصیت‌های سیاسی خارجی برای ارائه برنامه آینده نیاز به مبنای مشروعیت و یک نوع وکالتی داره که باید از داخل ایران باشه. حالا کسانی که در شبکه‌های اجتماعی به او وکالت میدن میخوان این مشروعیت رو تامین کنن. آقای پهلوی چند روز پیش خودش هم از این کارزار استقبال کرد. هما سرشار، روزنامه‌نگار و کنشگر حقوق بشر از لس آنجلس با ماست. خانم سرشار، میدونم که بسیاری دارن از این کارزار حمایت میکنن، بعضیا مردد هستن، بعضیا مخالفش هستن، ولی در کل به نظرتون خود کارزار به نفع این اعتراضات خواهد بود یا نه؟ در کل من گمان نمی‌کنم، یکم بدبینم که به نفع کارزار باشه، به دلیل اینی که نمیخوام بدبینانه صحبتامو شروع بکنم، ولی زندگی کردن در لس آنجلس برای 44 سال و مبارزه کردن و حضور در صحنه‌های سیاسی و صحنه‌های کارزارهای مختلف و بعدم آشنایی با کسانی که از ایران میان سفر میکنن به لس آنجلس، وارد این شهر میشن و حضورشون بعضی موقع‌ها با شک و تردیدهای همراه هست، این بدبینی رو در من به وجود میاره که این کارزار توسط شاهزاده رضا پهلوی، آقای رضا پهلوی شروع نشده. این رو همه میدونن. در صحبتی که با تلویزیون من و تو داشتند، یک کلمه در یه جمله که داشتن گفتن وکالت یا نمایندگی مردم ایران رو باید داشته باشم تا کاری بکنم. من فکر میکنم که شاهزاده رضا پهلوی در طول این 40 خورده سال همیشه هر جا که حضور داشتند حضورشون مثبت بوده، صحبت کردند و راه براشون باز بوده برای اینکه ارتباط داشته باشن با
نهادهای مختلف و رهبران کشورهای مختلف و همینطور کسانی که صاحب نظر هستن و صاحب عقیده هستن در مورد مسائل ایران. یک کمی باید یه هشدار بدم، اینم خیلی شخصیه و این با توجه به تجربه‌ای که من در این سالها داشتم و اون این هست که ممکنه گام‌های جمهوری اسلامی رو در این قضیه ببینیم، یا یک کسی به نمایندگی از اونها یا یک کسی فریب اونها رو خورده باشه یا گروهی این کار کردن. نیازی رضا پهلوی به این وکالتنامه نداشته. در طی این 40 خورده سال کسانی که به حقانیت او، کسانی که به پایگاه او و به صداقتش و به اعتباری که داره به خاطر نامش و حضورش در صحنه سیاست همراهش بودن و هر کاری کرده حمایتش کردن. یه عده هم باش مخالف بودن، اونایی که مخالف بودن که خب هرگز نیومدن و این وکالتنامه رو امضا بکنن، اونایی که موافق بودن که در کنارش بودن، در همیشه همراهیش کردن و مردم ایران هم تازه نیست این قضیه. الان تو این چند ماه نیست که او رو میخواند. بارها قبل از این هم در تظاهراتی که دیگه که ماهای قبل یا سالیان گذشته داشتن با صدای بلند گفتن رضا شاه روحت شاد و از این قبیل. در نتیجه من فکر میکنم یکی از تاکتیک های بسیار موذیانه جمهوری اسلامی داره راه میفته و اون هم ایجاد تفرقه بین گروه های مختلفی که به دلیل جنبش خودجوش جوانان ایرانی، زنان و جوانان ایرانی در داخل ایران و ایستادگی اونها در برابر رژیم و خواسته اونها و مطالباتشون برای براندازی و از بین بردن رژیم هست، میخوان اون رو یک ذره کمرنگ بکنن و دو مرتبه گروه اپوزیسیون و گروه کسانی که در مخالفت با رژیم جمهوری اسلامی 4 دهه دارن کار میکنن دو مرتبه براشون گردونن سر یه نقطه‌ای که شاید 20 سال پیش بودن، 30 سال پیش بودن، ولی در این چند ماه اخیر نبودن و به همین دلیل من نگرانم، دلواپسم، یه مقداری مشوشم از اینکه این اتفاق داره میفته. شما اگه که توجه بکنید تعدادی کسانی که امضا کردن و این وکالت رو دادند به نسبت کسانی که همه ما میدونیم طرفداران رضا پهلوی هستند در داخل ایران و خارج از ایران خیلی کمتره و دلیلش هم اینه که بسیاری این اعتماد لازم رو به این موج کارزاری که راه افتاده ندارن. اگر صرف خود ایشون بود واسه مسئله فرق می‌کرد، ایشون که نکردن این کارو. در نتیجه باید خیلی مراقب بود. درسته که می‌فرمایید ایشون نکردن، ولی در همون مصاحبه اشاره می‌کنن که من برای اینکه بتونم برم چانه زنی بکنم به یک مشروعیتی نیاز دارم و خیلی از کسانی که میگن این اعتراضات سراسری درست غیر متمرکزه ولی بالاخره به یک رهبری نیاز داره، ممکنه این بحث رو مطرح بکنن که خیلی خوب کسی که اجبار نکرده الان، ولی آقای پهلوی با این کارتی که در دست داره، با این کسانی که ازش حمایت کردن، وقتی در جاهای مختلف بین‌المللی میره میتونه بگه که ببینید من یک همچین پشتوانه هم دارم. این حرف درست بود و نظر شما رو من قبول دارم، به شرطی که اگه به تعدادی که امضا کردن نگاه می‌کردیم به تعدادی بود که بتونه افرادی رو که می‌خواد مورد قبول قرار بدن و توجه بکنن به این کارزار مجاب می‌کرد. 88 میلیون ایرانی هستن و فکر میکنم که آخرین شماری که من داشتم 300,000 نفر این وکالت رو روی آنلاین دادن. حالا بگیم یه تعدادی هم هستن که حضوراً یا با گذاشتن تصویر روی رسانه‌های اجتماعی این حمایت رو از خودشون نشون دادن، ولی این خیلی کمه. این برای اینکه رهبران کشورهای مختلف و یا کسانی که نیاز داریم حضور داشته باشند رو به نظر من مجاب نخواهد کرد و به خاطر همین اظهار دلواپسی کردم که این کارزار به نفع اوضاع و احوالی که ما الان داریم نخواهد بود و بیشتر داره. الان شما میبینید که در رسانه‌های مختلف، تلویزیون‌ها، رادیوها همه افرادی رو میارن و یه ده مخالفت میکنن، یه ده موافقت میکنن. دو مرتبه برگشتیم به یه چیزی در حدود 10 سال پیش که هر گروه اپوزیسیون یه راهی داشت، در واقع یه رویه‌ای داشت، ایده‌ای داشت، یه طرز فکری داشت، مرامی داشت. من میشستم با هم دیگه به مناظره‌های مختلف می‌نشستم. در طول 4 ماه گذشته همه ما زیر
هشتگ مهسا زیر نام مهسا امینی و زیر نام شعار زن زندگی آزادی با هم جمع شدیم و هیچ کس در این دو مورد سوال نکرد، هیچ کس در این دو مورد مشکلی نداشت و براندازی رژیم جمهوری اسلامی هنوز هم کماکان من فکر میکنم این کارزار با این سه شعار و این سه نام میتونه جلو بره و در کنار مردم باشه. همه کسانی هم که مثل من معتقد هستن که میشه در کنار رضا پهلوی بود و با او اگر حرکتی میکنه حمایتش کرد، پشتیبانیش کرد، همچنان این کارو خواهند کرد. مطمئنم که این کارو خواهند کرد. چون فرصتون کم هست، اینم میخوام ازتون بپرسم، این گروهی از مخالفان سرشناس جمهوری اسلامی که کنار هم ایستاده بودن، یک توییتی هم زدن، بعضی‌ها ازش به عنوان ائتلاف یاد کردن، الان با این کارزار به نظرتون چه بر سر اون خواهد اومد؟ چون تا جایی که من میدونم به جز آقای کریمی مابقیشون دست کم سکوت کرده. بله، منم متوجه این نکته شدم و این باعث واقعا تاسفه. برای اینکه موقعی که اون ائتلاف به وجود آمد من خودم جز از نخستین کسانی بودم که گفتم خبر خوش، پست گذاشتم در رسانه‌های اجتماعی خودم و گفتم یه حرکت صحیح راه افتاده، امیدوارم که به نتیجه برسه. الان این قضیه و این اتفاقی که افتاده که بقیه هم سکوت کردن در موردش، من رو در فکری که دارم بیشتر منسجم میکنه که نگرانی من به جاست. شاید اونها هم به همین نگرانی رسیدن و باید در موردش کاری بکنن. الان موقعشه که شاهزاده رضا پهلوی در این زمینه با شفافیت کامل بیان جلو و بگن که این کارزار رو ایشون راه انداختن. اگر که از صحبت ایشون هم در اون مصاحبه که با تلویزیون من و تو داشتن بهره‌ای گرفتن یا یک کلمه‌شو برداشتن و دنبال کردن، این اونی نیست که ایشون می‌خواستن. ایشون در تمام این سال‌ها اونهایی که حمایت می‌کردن و پشتیبانیشون می‌کردن باشون بودن. کسانی هم که نمی‌کردن توی 3-4 ماه دنبالشون رفتن برای اینکه دیدن حرکت‌های درست می‌کنن و این اتفاق که افتاده ظرف چند روز گذشته اتفاق بدی بود. ممنونم از شما. ما سرشار روزنامه‌نگار و کنشگر حقوق بشر از لس آنجلس با ما. در ارتباط با اعتراضات در ایران، کوثر مهبانوی خوشنودیکیا 27 ساله عضو تیم ملی تیر و کمان زنان در ویدئویی که به دست ایران اینترنشنال رسیده از چگونگی حمله یگان ویژه به او و پدرش در جریان اعتراضات کرمانشاه در 18 آذر گفته. در این حمله او بینایی چشم چپش رو از دست داده. مهبانو خوشنودیکیا نایب قهرمان تیراندازی با کمان آسیا در سال 1400. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. قبل از هر توضیحی میخوام عذرخواهی کنم از همه کسایی که توی این مدت با نبودنم نگرانشون کردم. متاسفانه چاره دیگه‌ای جز سکوت مقطعی من نبود. به خاطر شرایطی که داشتم اصلا وضعیتم طوری نبود که بخوام با کسی ارتباط بگیرم و توضیح بدم، به غیر از یک نفرات محدودی که حالا جز نزدیکان من بودن و خانوادم. کسی از حال من خبر نداشت. به خاطر همین باعث نگرانی خیلی از دوستان شدم. از همین جهت همتون عذرخواهی میکنم. الان اینجا هم که توضیح بدم که کجا بودم و چی شد. روز 18 آذر من به همراه پدرم توی بلوار تاق‌بستان بودیم ساعت 4. اونجا متاسفانه از طرف کسایی که لباس یگان ویژه تنشون بود به ما تیراندازی شد. من و پدرم زخمی شدیم. ایشون 2 تیر به دست چپشون خورد. من 3 تیر به دست راستم و 1 به چشم چپم. از 3 تیری که به دست راستم خورده بود 1 به علنگوی دستم برخورد کرده بود و باعث شده بود که 1 تیکه از علنگوی دستم توی چشمم فرو بره و شلیک اون ساچمه و اون ترکشی که از علنگوی من وارد چشمم شد باعث شده که من از این به بعد
دنیا رو فقط با چشم راستم ببینم. جراحت دستم به نسبت میشه گفت سطحی بود نسبت به چشمم، ولی خب ساچمه‌ای که به مچ دستم خورده بود متاسفانه هنوز اون درد رو برای من داره، چون جای حساسی خورده بود. امیدوارم که در آینده برای تیراندازی با دست راستم مشکل نداشته باشم. شماری از معلمان بازنشسته در اعتراض به مشکلات معیشتی و عدم همسانسازی حقوق و مزایا تجمعات اعتراضی برگزار کردند. اونها در مقابل ساختمان وزارت آموزش و پرورش در تهران در اعتراض به مشکلات صنفی و معیشتی تجمع کردند. دوشنبه همینطور کارگران پتروشیمی بندر امام هم به دلیل مطالبات صنفی در محوطه مقابل این پتروشیمی اعتصاب کردند و شعار دادند که خوردن حق کارگر از سوی مسئولان به گفته اونها حرامه. ما الان که همه اینجا جمع شدن اما ما خواستیم نکاتی بگیم دوستان ندارن ما هم در پتروشیمی بندر امام اعتصاب کارگرای پتروشیمی به خاطر مزایا و حق و حقوقشون. جمعی از بازنشستگان مخابرات در تهران و استان‌های مثل چهارمحال و بختیاری، گیلان و خراسان رضوی هم در اعتراض به مشکلات معیشتی دست به تجمع زدند. ستاد فرماندهی مرکزی ایالات متحده سنتکام از آغاز رزمایش نظامی مشترک ارتش آمریکا و اسرائیل در خاک اسرائیل و دریای مدیترانه خبر داده. فرماندهی سنتکام گفته این رزمایش با نام رسمی جونیپر اوک 23 با مشارکت واحدهای هوایی، زمینی، دریایی و نیروهای جنگ الکترونیکی ارتش دو کشور حول محور تهدید خاصی نیست، اما پیامی به دشمنان منطقه از جمله ایران که ایالات متحده با وصف تمرکز بر چین و جنگ اوکراین کماکان به امنیت شرکاش در خاورمیانه متحده. جونیپر اوک 23 با مشارکت بیش از 6000 پرسنل آمریکایی، 1100 پرسنل اسرائیلی، 142 هواپیما و 12 کشتی جنگی مهمترین رزمایش نظامی بین آمریکا و اسرائیل تا به امروز توصیف شده. مریم رحمتی همکارم از نیویورک با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این رزمایش. مریم.
فرداد، همونطور که تو گفتی این رزمایش بسیار گسترده بوده و پس از افزایش تنش‌های فزاینده در مورد برنامه هسته جمهوری اسلامی برگزار میشه در کنار 12 کشتی و همچنین 142 فروند هواپیمای جنگی، 6400 نیروی نظامی آمریکایی که مستقر هستند در ناو هواپیمابر جورج بوش و همچنین 450 نیروی زمینی نظامی آمریکایی در این رزمایش حضور داشتند و همونطور که تو دوباره اشاره کردی 1100 نیروی نظامی بجز نیروهای هوایی نظامی اسرائیلی هم در این رزمایش حضور داشتند. برنامه ریزی این رزمایش ماها قبل از به قدرت رسیدن نتانیاهو انجام شده بوده و یک مقام دفاعی آمریکایی گفته که این به این معنی هست که دولت‌ها میان و میرن ولی آمریکا تعهد داره به امنیت اسرائیل و این خیلی مهمه. همچنین گفته شده که این رزمایش هدف خاصی در مورد ایران نداشته، مدل هدف خاصی در مورد ایران نداشته، ولی ایران میتونه یکی از سناریوهایی باشه که این رزمایش به خاطرش انجام میشه. همچنین یک مقام دفاعی به رویترز گفته که جمهوری اسلامی باید ببینه بزرگی و گستردگی این رزمایش رو و ببینه که چقدر قدرت دارن این دو متحد در کنار همدیگه و میتونن چه کارهایی رو در آینده انجام بدن. همزمان فرداد رسانه‌های اسرائیلی اعلام کردند که در موقعی که این رزمایش داشته آماده می‌شده و ارتش اسرائیل خواستار 25 فروند جنگنده مدل جدید F-15 از آمریکا شده. در ادامه این بیانیه‌ای که سنتکام منتشر کرده گفته شده که با اینکه آمریکا فعلا بر روی موضوع اوکراین و همچنین جنگ اقتصادی با چین متمرکز هست، همچنین فراموش نکرده برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران و همچنین تعهداتش رو نسبت به اسرائیل. ممنونم از تو مریم رحمتی، همکارم از نیویورک. NBC نیوز به نقل از یک مقام ارشد ارتش آمریکا گفته برگزاری رزمایش‌های با این گستردگی معمولاً به حداقل 1 سال زمان برای برنامه‌ریزی نیاز داره. به گفته این مقام مسئول در ارتش آمریکا جونیپر اوک، ظرف چند ماه برنامه‌ریزی شده که به گفته او نشون دهنده توانایی و انعطاف‌پذیری ارتش آمریکا برای واکنش در برابر تهدیدهای قریب الوقوع یا ناگهانی در منطقه است. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس، با مساق آرامش مشخص استش که یکی از پیامگیران اصلی این رزمایش جمهوری اسلامیه. به احتمال زیاد تنها هدف این رزمایش جمهوری اسلامی خطری است بالقوه و بالفعل، هم برای همسایه‌هاش، هم برای کشورهای خلیج فارس، هم برای کشورهای دیگه منطقه، حتی برای اردن و کشوری مثل اسرائیل به خصوص. هم برنامه‌های هسته‌ایش، هم برنامه‌های نظامیش و هم برنامه‌های نیابتی و موشکیش خطری است که نه تنها دیگه فقط کشورهای دور و بر همسایه خودش رو تهدید نمی‌کنه، بلکه این تهدیدی است هم بالقوه هم بالفعل برای اسرائیل. و الان می‌بینیم در اوکراین مثلا با دادن پهپادها و آن چیزی رو که عملاً به عنوان یک سوریه کوچک کاری که در سوریه کردن با دخالت نظامی بسیار گسترده، الان دارن به صورت خیلی قلیل و کوچکتر کمک میکنن به روسا در اونجا. ولی این تهدید نظامی و تهدید امنیتی به شدت حس میشه از جمهوری اسلامی. فقط اینجا مسئله اینه، جمهوری اسلامی اصلا و ابدا بدون هیچ اغراقی از لحاظ نظامی یک به قول معروف ممیزی هم نیست برای اون حضور نظامی که ایالات متحده فقط در منطقه خلیج فارس داره، دیگه چه برسه به توانایی‌های دیگه نیروی دریایی، زمینی، هوایی و تفنگدارای دریایی ایالات متحده در منطقه و خارج از منطقه. دوم، این حضور گسترده هم که می‌بینید از این در مورد این رزمایش بلوط ارس یا همون جونیپر اوک، 6400 سرباز ملوان، خلبان و تفنگدار دریایی آمریکایی درش هستن، 1100 پرسنل نظامی ارتش اسرائیل، 140 فروند هواپیما هست، از اینا 101 102 تاشون آمریکایی، بقیه هواپیماهای اسرائیلی. نگونه ها که نگاه میکنید مثلا 4 فروند هواپیمای B-52 بمب افکن راهبردی آوردن. این چیزی نیست که معمولاً برای هر رزمایش آورده بشه، به خصوص با کشوری که از لحاظ سایز بسیار کوچیکه مثل اسرائیل. یک پرواز یا تمرینایی که با
هواپیمای بی 52 میشه، معمولا عملا هم برای نشان دادن چنگ و دندانهای بسیار بزرگتر است به اون کسی که دارن براش این عملیات رو یا همچین رزمایش رو انجام میدن که اونم جمهوری اسلامیه. پس میخوام بگم فقط کمیت نیست، از لحاظ کمیت تعداد بسیاری از پرسنل نظامی امریکایی از هر 5 قوه، یعنی دریایی، زمینی، هوایی، حتی ببین اینجا میگن قوه هوافضای ایالات متحده و تفنگدار دریایی هست، به اضافه که کیفیت و تنوع ادواتی که فرستادن از نوع بالگرد یا هواپیما، از نوع ادوات مثلا دیدم اراده‌های توپخانه کامله رو توپخانه بسیار پیشرفته از هاوتزر گرفته تا های مارس و همینطور که می‌بینید که نیروهای بسیار بسیار پیشرفته عرض کنم بزرگ شما دریایی و دوزیستی، حالا نمیدونم به فارسی چی میشه، ولی امفیبیس، یعنی بتونن از آب به خشکی برن. دیگه از دوزیست بهتر من نمیدونم، واژه بهتری نمیشد پیدا کرد. خوب بود. بله. آقای آرامش، وقتی رویکرد جمهوری اسلامی رو می‌بینید، تحولات منطقه رو می‌بینید، اتفاقاتی که در اوکراین داره با کمک جمهوری اسلامی میفته رو می‌بینید و تنشی که بین ایران و کشورهای عرب منطقه و اسرائیل هست، آیا به نظرتون مسیر طبیعی آخرش به یک نزاع ختم میشه؟ مسیری که جمهوری اسلامی ایران، آیت الله علی خامنه‌ای و سپاه پاسدارانش در پیش گرفتن به اصطکاک نظامی مستقیم میخوره با ایالات متحده و متحدینش. نکته اول. نکته دوم، اتفاقا اینا فکر میکنن که اگر اسرائیل جنگ رو شروع بکنه، یعنی حمله بکنه به مراکز هسته‌ای جمهوری اسلامی، ایالات متحده ممکنه از اون حمایت نکنه. این یک اشتباه بسیار کوری است. چه اسرائیل حمله بکند چه بهش حمله بشود، ایالات متحده کاملا پای متحد خودش خواهد ایستاد. این در مورد کشورهای دیگه عربی هم صدق میکنه، مثل عربستان سعودی، کویت و امارات متحده و بحرین. دست کم گرفتن این که الان به خاطر اینکه فلان کس در کاخ سفید هست به ایالات متحده مقابل مثل میکنه یا حتی ممکنه دست پیش رو نگیره برای حمله نظامی، کاملا نکته خطا. و به نظر من بعضی موقع اونهایی که در تهران نشستن و فکر میکنن که اون دست خیلی برنده‌ای دارن، دست بالا رو دارن، بریم دارن به یک همچین اشتباهاتی دست میزنن. همیشه اتفاقا نگاه بکنید میبینید که اونهایی که امثال چه میگم نیکسون یا ترامپ بودن برای صلح کردن موقعیتشون خیلی بهتر بوده، ولی آقایون اوباما ها و بایدن ها و کندی ها و جانسون ها که شاید بهشون اتهام مثلا جنگ افروزی هم نمیخورد، خیلی راحت‌تر با پهپاد، خیلی راحت‌تر با موشک، خیلی راحت‌تر با حملات هوایی میتونستن به اهداف خود برسن و اونها رو هم اتفاقا کسی جنگ افروز نمیدونست. با همین پوزیشنی که موقعیتی که بایدن به دولتش هست، اتفاقا همراهی و شاید بگم حتی یک جور به قول معروف اون بلسینگ یا سمپاتی بین المللی هم با خودش خواهد داشت، به خصوص بعد از این توحش که جمهوری اسلامی در خاک خودش به خرج داده. همین چند دقیقه پیش داشتم مصاحبه شما رو با خانمی نگاه می‌کردم که ایشون تیرانداز بودن و یک چشمشون رو کور کرده بودن، مشتی از نمونه از خروار، و بعد از اون هم الان خطر خودش رو دارد به اروپا و بقیه دنیا نشان میداد با کاری که دارد در اوکراین میکند. به خاطر همین به نظر من جایی که داره جمهوری اسلامی میره، اگر ترمزی به صورت منطقی نکند، اصطکاک نظامی، حالا نمیگم نیروی پیاده در ایران پیاده خواهد شد برای سقوط رژیم، خیلی خیلی بعیده، ولی حمله گسترده هوایی. همینه که گفتید اتفاقا میخوام بهش اشاره بکنم. با توجه به اینکه میگید اگر درگیری صورت بگیره احتمالاً نیروی زمینی پیاده نخواهند کرد و طبیعی هم هست برای اسرائیل دغدغه اصلیش طبیعتاً امنیت خودشه دیگه. ممکنه بعدش نیاد از یک ایرانی که روابط حسنه داشته باشه، اما مهمترین موضوع برای اونها هسته‌ای هست. اگر نزاع به جایی برسه که یک درگیری صورت بگیره، تأسیسات هسته‌ای ایران رو مثلا بزنن، اما ختم به مثلا تغییر رژیم نشه، فکر می‌کنید چه تأثیری روی زمین برای ایرانی‌ها خواهد داشت؟ به نظر من همچین اتفاقی که خواهد افتاد اینه، نه ایالات متحده نه اسرائیل قوای نظامی زمینی نمیارن توی این بره، یعنی اشغال نمیخوان بکنن. من تجربه اشغال و تجربه یا بگیم حتی آزادسازی چه در عراق چه در افغانستان تجربه‌ای بوده که اسرائیل که تواناییش نداره و اون کشوری که تواناییش رو داره آوردن چندین لشکر برای بگیم لشکر هست بین 12 تا 15 هزار نفر 16 هزار نفر، شما حداقل بین 12 تا 15 لشکر به صورت اقلی احتیاج داشتید در عراق. اینجا بودن 20 لشکر میخواد، یعنی بین حدوداً تقریبا 280 هزار نیرو میخواد برای آمدن به خاک ایران. این همچین چیزی رو غیر ممکنه. ایالات متحده نه از سیاسی این کارو میخواد بکنه، نه
چیز محبوبی است. ولی حمله گسترده هوایی برای فلج کردن یکم مراکز هسته‌ای جمهوری اسلامی و سپاه، دوم قابلیت‌های نظامی جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران و ارتش، و سوم قابلیت‌هایی که بتونن در خلیج فارس مانور بدن. نکته خیلی آخر خیلی کوتاه عرض کنم، گفتی چه تبعاتی داره، نمونه‌اش عرض می‌کنم. اونهایی که در تهران میگن تنگه هرمز رو ببندیم، اگر واقعا میخوان خلیج فارس به خلیج دیگری تبدیل بشه و اسم جعلی روش گذاشته بشه، از این حرفا بزنن. شما فکر میکنید اگر خلیج شما تنگه هرمز رو ببندید 10 دقیقه میتونید اونجا رو نگه دارید؟ اتفاق رو در سال 66 67 اگه اشتباه نکنم اومدن کردن، اومدن یک سری ناوچه‌های ارتش نیروی دریایی ارتش رو آوردن به تنگه هرمز رو و حمله کردن، مثلا مینگذاری کردن و نفتکش‌های کویتی که زیر پرچم آمریکا اونجا حمله نقل می‌کردن تانکر نفت رو مورد اصابت قرار دادن. ایالات متحده عملاً در ظرف یک هفته تمام نیروی دریایی ایران غرق. کل یعنی اون صدمه‌ای هم که به نیروی دریایی خورد دیگه بازسازی نشد. دهند، سبلان، کلاً تمامی اون قوه نیروی دریایی ایران که اولا از زمان شاه مانده بود همه کاملاً محو شد. دیگه الان که نیروی دریایی بخصوص در خلیج فارس تنگه هرمز که دست سپاه هست، عملاً دریای عمان دست ارتشه، اگر جمهوری اسلامی واقعاً میخواد که حتی دیگر مالکیتی هم که دارد بر ابو موسی تنب بزرگ و تنب کوچک، مالکیتی که دارد بر عرض کنم بزرگ شما اون آبراه تنگه هرمز، اونها هم زیر سوال قرار بگیرن این کارو بکنه. اینها دارن اولا نه فقط با جان مردم کشور خودشون بلکه با تمامیت ارضی کشور خودشون هم یک قمار عجیب و غریبی میکنن که واقعا میگم جمهوری اسلامی همیشه آدمکش بوده، قصد خودکشی نداشته، ولی این آدمکشیش داره به سمت خودکشی هم میره. ممنونم از شما آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس. 73مین جشنواره بین‌المللی فیلم برلینانه با حمایت از اعتراضات ایرانیان حضور فیلم‌های وابسته به نهادهای حکومتی جمهوری اسلامی رو منع کرده. به گفته مدیران جشنواره بین‌المللی فیلم برلین، امسال برنامه‌های ویژه‌ای درباره ایران تدارک دیده شده. جزئیات بیشتر رو در گزارشی از همکارم احمد صمدی بشنویم از محل برگزاری این جشنواره. 73مین جشنواره فیلم برلین موسوم به برلیناله در حالی از 27 بهمن تا 7 اسفند ماه برگزار میشه که مدیران این جشنواره در بیانیه اعلام کردند که نمایندگان حکومتی جمهوری اسلامی امسال در جشنواره حضور نخواهند داشت و به نوعی جمهوری اسلامی از این جشنواره معتبر بین‌المللی اخراج شد و علت اون رو هم سرکوب‌های اعلام شد که از سوی جمهوری اسلامی نسبت به مردم معترض ایران اعمال شده. در نشست خبری هم که برگزار شد و خب مدیران این جشنواره در اون شرکت داشتند، اعلام کردند که برنامه‌های ویژه‌ای رو در خصوص ایران امسال خواهند داشت که از جمله اون شامل دعوت از فیلمسازان مستقل و شخصیت‌هایی هستش که از خیزش انقلابی مردم ایران حمایت خواهند کرد. مسئله بعدی هم که میتونم بهش اشاره بکنم این هست که همونطور که اشاره شد از این به بعد یعنی در جشنواره امسال فیلمسازان حکومتی حضور نخواهند داشت و این به معنی این هستش که نهادهای سینمایی مثل بنیاد فارابی، حوزه هنری سازمان تبلیغات اسلامی یا مثلا مؤسسه سوره، مؤسسه اوج، صدا و سیما، اونها در این جشنواره امسال حضور نخواهند داشت، نه نمایندگانشون، نه فیلم‌های اونها و نه خبرنگارانشون و این از مهمترین نکاتی هستش که در جشنواره 73 فیلم برلین میشه بهش اشاره کرد. و اما اینجا در آمریکا جشنواره فیلم ساندنس در حالی به نیمه خودش نزدیک میشه که این رویداد سینمایی در 2 روز گذشته صحنه نمایش فیلم‌های به کارگردانی زنان ایرانی تبار و با محوریت زنان ایران و جنبش جاری در کشور بوده. در بزرگترین جشنواره فیلم مستقل آمریکا، فیلم‌های جونم به کارگردانی سیروریک، نسخه فارسی و شیدا به ترتیب به کارگردانی مریم کشاورز و نورا نیاسری که درباره جایگاه زنان در ایران و در میان خانواده‌های ایرانی مهاجره حضور دارند. جشنواره فیلم ساندنس که از پنجشنبه 29 دی ماه شروع شده تا یک شنبه در شهر پارک سیتی در ایالت یوتای آمریکا ادامه داره. جایی که آرش عزیزی خبرنگار و پژوهشگر از محل برگزاری این فستیوال فیلم ساندنس در پارک سیتی به ما پیوسته. آقای عزیزی، خیلی حضور پررنگی دارن فیلم‌های ایرانی، به خصوص اونهایی که ربطی به شکلی به زنان ایران دارن. بله، در واقع این 3 فیلمی که اشاره کردیم، فیلم‌های مریم کشاورز، نورا نیاسری و سیروریک، با توجه به ساخت زنان ایرانی هستند بسیار مورد توجه قرار گرفتن. موضوعاتشون هم همه به موضوع مقاومت، میشه گفت مقاومت و مبارزه زنان ایرانی برمیگرده. فیلم
شیدا که اسم فارسیش بکنم پاییز شیدا هست مثلا. خب داستان یک زنی رو به بازی زر امیر ابراهیمی در استرالیا تصویر میکنه که مورد خشونت خانگی یک مرد ایرانی قرار داره که خب این مرد از روابطش در حکومت ایران هم به نوعی میشه گفت استفاده میکنه از قوانین زن ستیز ایران. و فیلم نسخه ایرانی مریم کشاورز راجع به 4 نسل زندگی زنان ایرانی است و تمام مقاومت هایی که میکنن در ایران و در آمریکا در مهاجرت. و بالاخره فیلم جونم، فیلم مستند سیرا اوریچ، هم به داستان در واقع ایشون با مادر و مادر بزرگش رو هم بیاده. ایشون حتی تا به حال ایران نرفته، متولد آمریکاست، ولی خب از یه خانواده بهایی هم در زمان هستن که خب تحت صدای مضاعف در ایران قرار دارن بهایی‌ها و اشاره به اونهاست. اینها باعث شده روی هم رفته بسیار توجه زیادی به این مسئله بشه. در ضمن هر سه این کارگردان‌ها چند روز پیش در یک نشستی که همزمان یک روز قبل از راهپیمایی بزرگ زنان در آمریکا هم بود شرکت کردن. جشنواره ساندنس، جشنواره‌ای که خیلی تم‌های اجتماعی انتقادی داره در آمریکا و تمامی که کسانی در عرصه فرهنگ هنر هستن در این زمینه اینجا حضور دارن و به همین علت خب این سخنرانی این 3 نفر هم خیلی مورد توجه قرار گرفت و باعث پررنگ‌تر شدن حضور ایران و زنان ایرانی در اینجا شد. این اعتراضات سراسری در ایران خب خیلی از نزدیک گره خورده با نقشی که هنرمندان دارن بازی میکنن. اونجا در یوتا در محل خود فستیوال ساندنس چقدر بین منتقدان، بین سینماگران میبینی علاقه و پیگیری رو در مورد آنچه که در ایران در اتفاق میفته؟ بسیار وسیع هست این مسئله. در اون نشستی که گفتم خب اشاره بسیار زیادی بهش شد. خانم نیازسری مثلا از این گفتش که خبر اعتراضات زمانی شروع شد که داشتن فیلم برداری میکردن و خب زره امیر ابراهیمی هم خب میدونیم همون روزها در واقع مدت چند ماه قبلش در جشنواره کن مطرح شده بود به عنوان یک بازیگری که نماد یک نوع مقاومت علیه در واقع حکومت جمهوری اسلامی به یک معنی اون سانسورگری حکومت جمهوری اسلامی داشت. و خانم نیازسری از این گفت که وقتی این خبر رو شنیدن اصلا یک انرژی جدیدی تمام تیم گرفتن و اینها و جنبش زن زندگی آزادی و خیزش مردم ایران خب مورد توجه گسترده در آمریکا قرار داره. فکر می‌کنم این روزها هر جا من جمله در جهان فرهنگ هنر وقتی اولین بار میگی که از ایران هستی خب از اولین مورد سوال‌های بسیار زیادی می‌پرسن در این مورد و مثل بقیه ما پر از تحسین هستن واقعا برای جوانان و زنان ایران و مردم ایران که چندین ماه در واقع درگیر دعوا به حکومتی هستن که در جهان سینما سرکوبگری شاید بهتر از هر جایی دونسته میشه. چون خب ما همه میدونیم جعفر پناهی و آقای رسولوف امروز در زندان هستن به همراه بسیاری بازیگران و سینماگران دیگه و شاید کمتر کشور شاید هیچ کشوری در جهان نباشه که این گونه سینماگران رو تنها به جرم سینما زندانی کرده باشه و سالهاست در تمام جشنواره‌ها اسم این سینماگران و جمهوری اسلامی به عنوان یک حکومت ضد هنر واقعا سرکوبگر سانسورچی خیلی مطرح هست و وسیعاً شناخته میشه. ممنونم از شما آرش عزیزی، خبرنگار و پژوهشگر از محل برگزاری فستیوال ساندنس از شهر پارک سیتی در ایالت یوتا. و یک خبر کوتاه در پایان این برنامه. ابوالحسن مختاباد، روزنامه‌نگار و فعال صنفی حوزه موسیقی بر اثر سکته قلبی در 53 سالگی در آمریکا درگذشت. ابوالحسن مختاباد متولد سال 1348 بود و در دهه‌های اخیر با رسانه‌هایی مثل روزنامه همشهری، کتاب هفته، روزنامه کارگزاران و روزنامه صبح امروز همکاری داشت. ممنون که ما رو در بخش اول برنامه 24 همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب و وبسایت ایران اینترنشنال و آدرس iraniintel.com ببینید. برنامه رو با تصاویری زنده از واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا به پایان میبریم.